از همکاری با شما شادیم. از هر دهه 5-6 اویله را جمع میکنید. خواهشمان از شما این است که شما از همه دهه یک چند اویله را یابید. اویله های جمع کرده امان را از طرف تشکیلات خارجی دستگیری میکنیم. با این راه تمام دنیا از کمک های ما خبردار میشوند. ما باشیم زودتر به خواسته امان میرسیم. غیر از این به این اویله ها از مکان های خواسته اشان در خارجه خانه داده همه خواسته اشان را به جا میاریم. مرحمت این برای شما. شرف مدیا تقدیم میکند. شما پروا نکنید، ما هرچی زودتر آن اویله ها رو میابیم. خب از شما خبر انتظار میشویم، فقط زودتر باشید. رای سفید آقا. زکا در کجای زکا؟ نه جناب، بفرمایید. زود کودکان ده ها رو جمع کن، به شهر میفرستیم، نمایش است. جناب، مردم کودکانشون رو داده نمیخواند. چی خیلی نمیدهند؟ این چی گپ است؟ من فرمان میدم آنها باشد آن را اجرا میکنند، فهمیدی؟ وگرنه خانهشان را به سرشان چپه میکنم، آنها را رشکن میکنم، به آنها همین تفگوی، فهمیدی؟ رو کودکان را گرفته بیار، رو زودتر. جناب، آنها پول ده، پول ده، پول داده آنها را فریب کن. رو زودتر. زکا لبه جناب. تو هم به شهر می روی. این دفعه کودکان زیاد را می فرستم، خودت آنها را برده به خارجی ها می سپاری. شده است. رو یگان کاری دیگر یافتم لازم از این آدم بیزار شدم به خدا. کاش یگان کس پیدا شود که پسرش رو به شهر فرستادن خواهد. چیکار میکنم؟ مجبورم که به زوری گیرم. حال شد؟ بله، مثلی گفته اتان کردم. نوارها در اینجایند. کار تو خیلی مشکل بود. سرداران آدمانی با تقدیر بودند که تو بر این جاسوس دارند. گیر قرآن فرموده ات را. چی شد؟ مسلمان شدن میخواهی چی؟ هرگز. من بدین بودم، تا آخری عمر بدین خواهم ماند. فوات ایدین کم ماند، انتظار شو. شما راضی باشد. می توانید صبح به دهاتان برگردید، لیکن دروغ‌های نوشته هم را استعمال کنید. خدا از شما راضی باشد. نخواد این کار را سربازان کرده باشد. هیچ باوری هم نمی آید. این را سربازان نکردند، این کاری دیگران است. راست، لیکن این را با آقای زینال فهماندن خیلی دشوار است. بیا رفتیم پسرم، استراحت کن. حالا نمازت رو هم نخوانده ای؟ میخوانم مادر.
میخوانم خواطر نشوید. برفین چه خیل است؟ یگان مشکلی ندارد؟ نه پسرم، خدا را شکر خوب است. مثل گفته امکم من با رئیس گپ زدم. سنت‌های نگاه رو آماده میکند. میدونم کمی تاجیل شد لیکن احوال رو خودت میدونی. توحید دیروز امکم را به خانه فرستاده است و تو خانه رسیدن با او در همین خصوص گپ زده است. فؤاد درست میگوید دخترم، کاری خیر را باید زود انجام دهی. خوش آمدی پسرم. خوش باشید آقای حامد، احوالتان خوب است؟ خدا رو شکر پسرم، خوبم. من اکنون میروم، برای پگاه باید تیاری بینم. نرو پسرم، در این نصف شب کو خطرناک است. امشب در خانه من مهمان شو، سحری بر وقت به راه میبری. پسرم، آقای حامد راست میگوید، سحر میروی. راست میگوید. شب رو هم این گپی دیگر. با شما شب خوش. بیا رفتیم. با تو شما رفتیم آقای حامد. در خانه هم راه ندیم. فؤاد ایدین مرحبا. چتین سوهانلی از گروه ضد ترور. تینجی است برادر؟ خواطر نشوید، تینجی است. در خصوص زد و خورد امروز به عمل آمده با آقای فؤاد یک چند سوال میدیم. من میفهمم و لیکن در این وقت هیچ گپ نیست. آنها از امنیتند. انشاءالله تا سحر برمیگردم. انشاءالله. رفتیم. مرحمت. خدای توبه در نصف شب. اینجا بیا. چیکار کردی زیلان؟ کارها حل شد؟ این بگاه کشزم را به جایگاهش میگذارم. گمان نمیکنم که نجات یابد. یعنی یفتی ها؟ اگر ما خواهیم در این جایها همه چیز را میابیم. این قرآن را احتیاط کن. برای ما حالا کار میآید. بیناشم خاموش. شرف مدیا تقدیم میکند. تشکر، زحمت کشیدید. این طور می شود مگر دخترم؟ در شب گشتن خطرناک است. شبی خوش. شبی خوش. با تو هم دخترم. خیر. زیلان، اگر این بگاه برفین را کشته توانی امکانیتی ملکه شدن را پیدا میکنی. چرا پنهان کردی؟ نه چیزی رو پنهان نکردم. یک طرفیست بینم؟ نه کاری تو چی؟ دیدم چیزی رو پنهان کردی. چرا؟ ایست یک طرف. چرا کاردان نشوی؟ پنهان کردی بینم؟ کاری تو چی؟ برفین چی گپ است؟ چیزی رو پنهان کردم اونجا. راست است زیلان؟ ها راست است. چرا پنهان کردی؟ آن چیست؟ قرآن 200 ساله بابای رحمتی هم داده بودند. نخواستم اگه اون کس بینم وگرنه از دستم میگیرم.
خیر است دیلا؟ درباره چی فکر درباره فؤاد فکر میکنم برفین. اون مرا بسیار دوست میدارد. چیکار کردنم رو نمیدونم برفین. میترسم که مبادا او رو خوشبخت کردن نتوانم. فکر و خیال تو حال هم در احکام است. این در نگوی برفین. این موضوع رو من محکم کردم. من اکنون با فؤاد خانه دار میشم و برای خوشبخت کردن او همه کار رو میکنم، زیرا او از این بهترش رو سزاوار است. تو هم به بهترین سزاواری. خداوند هر دویتان رو خوشبخت گرداند. خیر، من اکنون رفته خواب میکنم. تو هم خواب کن. راست میگویی. یلماز رو بیدار کنیم؟ نه، تو امروز در مهمون خانه خواب کنم. من تنها میخوابم. شب خوش. با تو هم برفین. برفین، به خانه‌ات خوش آمدی. خوش باشی. کوش یلماز هم زودتر صحت شد. شکر که درد و غم هم با او خیلی نرسد. اینجا کجاست؟ ما در اینجا چه کار میکنیم؟ برای چی مرا به اینجا آوردید؟ یعنی تا سحر برگشتن میخوری؟ سلاح داری رسی؟ نخواستم اینقدر با باوری گپ زنی. با کی باوری داری؟ من سلاح دار نیستم، محافظم. شما کیستید؟ از من چی میخواهید؟ میخواهم با تشکیلات رابطه داشتنت را اعتراف کنی. من با تشکیلات رابطه ندارم. من برعکس بر ضد تشکیلات مبارزه میبرم. کمت را کی را بلا. تو کی را فیره میدی پلید به نامور. در دست نوارهایت را دارم. مرده اعتراف میکنی. تا سحر او را بگاه درارید. اگر سحری اعتراف نکرد همه اتان را میکشم. چی شد؟ کشتو مرا کشید یلماز. تو دست اکای طاهرت رو جرزن. کشتو کشید است. درد میکند یلماز. زود باش.
آقای طاهر، آقای طاهر، آقای دکتر، آقای دکتر، آقای دکتر. چی شد اومد؟ چی شد؟ آقای برفی رو کشتم گسید. چی؟ چی؟ کشتم گسیده است؟ بله. بالا در کجاست؟ در نقطه طبیعت؟ بازی رو در خونه ما است. رفتیم. شد برفی جان، شد. میکند یلمز. تا خط کن برفی جان. تا خط کن برفی جان. چی شد؟ این وقت چی شد؟ پاورم کردی تیز رو گرم کن زنه. شد تا خط کن. کشتم های اینجا آدم رو بکشم پسرم. خدایا خودت مدد را دخترم از دست میرمد. برفی رو بترسون. ایستا دخترم. اگر جان درد میکنم. برفی نترس میگذرد. زودتر کار رو ده. مرحمت. خوش اعتراف نکرد هیچ گپ نه. دوام میدیم. من نوازش بود. عذاب و شکنجه اساسی را دیده همش را حتما اعتراف میکند. نمیکنم، زیرا من دروغ نمیگویم. اگر کشید هم دروغ نمیگویم. در گپت میایستی؟ اگر من تو را به گپ درآورده نتوانم انسان نیستم. ارمغانی آماده کرده من به تو پسند خواهد آمد. برای دورا شرف مدیا تقدیم میکند. فواد نزن، داماد گیر. داماد نزن. رهایم کند فواد. فواد. سردهت خوینو. خاموش. نازور هست سردهت. از اینجا رفتن یا نرفتن او از تو وابسته است. فواد به گپی آنها گوش نکن. با آنها باور نکن فواد. ما رو رها کن. برا سردهت. با آنها باور نکن فواد. دیلو برا سردهت. دیلو از ما چی بگویم؟ دیلو برا سردهت. دیلو اگر از آب کشیدن نامزدت رو نخواهی گپ زن. با تشکیلات چی علاقه داری؟ من با تشکیلات علاقه ندارم. دیلو داد زن، بلندتر داد زن. ما را رها کنه. احوالش خیلی است پسرم. حاضر هیچ چیز گفتن نمیتوانم مادر. مقدار زهر رو نمیدونم. امکانیت های داشتم رو استفاده بردم. به اینم چاره دیگر را داشتم. انتظار میشه مادر جان. طاهر برفی چه است؟ یلمز تو نباید با این احوال ببینم برای طاهر در حالی که برفی در این احوال است من چطور در خانه می‌نشینم؟ برفی این شانو سیاد میشود. روات یلمز بخونه رو. زیرا رو زودتر بر. بخونه. روید بخونه رو. خواطر.
با او چی شد؟ طاقت نکرد. هیچ گپ نه. وقتی که به خود آمد باز دوام میدهی. بیا به نزد دیگرش میرویم. با او چی کار کردید؟ بیچاره از هوش رفت. اگر نامزدی قهرمانش همه چیز را اعتراف کند، چشمانش را در خانه میکشاید. اگر نکند در قبر. خودت انتخاب کن. او را رها کنید. با شما چند بار گفتم که من سلاحدار نیستم. یعنی اعتراف نمیکنی ها؟ سلاحدار خود شمایید. دولت این کار کار خواهم میکنم. ابلهی بیناموس. بازش تو را به قتل میرسانم. اعتراف کن رزیل، اعتراف کن. من گفتم را گفتم. خیلی کونه است، لیکن همه وقت به کار می آید. در اول جایی می نماید، لیکن پس از نیم ساعت به گپ می درویی. ناگاه جنازه به قیامت تبدیل یافت. ما کجا گریختانمان را ندانستیم. سربازان به مردم آتش کشادند. گوش کنید. برای سخنت را بریدنم عذر میخواهم، لیکن به فکر من این کاری خائنان است، عباگران است. آقایان، برادران و دوستان، به شما میگویم که چشمتان را کشایید، هوشیار باشید و بازیای آنها باور نکنید. خداوند ما را از راهی راست بیرون نبرارد. باید با قرآن رو آوریم، با سنت رو آوریم. ما سال هاست که در این دولت با هم زندگی کرده ایم. همه ما یک هستیم، یک ملت یگانه هستیم. بغیر از این هر چی باشد این کاری دشمنانی ماست. شنیدیم که به خانه های سرداران منطقه گشته پول و طلا میدادند، به آنها کمک میکردند. که این مبلغ را میدهد؟ چرا میدهد؟ بر عوضش آنها چی میخواهند؟ باید فکر کرده عمل کنیم. آنها کیستند؟ از کجایند؟ آیا آنها را میشناسید یا نه؟ جناب، یک مهمان آمده است. کی است؟ نمیدونم جناب. گوی درآید. مرحمت. خوش آمدید. و مهمانان چای و خوراک بیارید. تشکر زیاد. ما وقت نداریم. در حال نیت آمدنمان را میگویم. ما برای به شما کمک کردن آمدیم. از همه چیز خبر داریم. امکانیت را که دولتتان به شما داده نمیتواند، کمی هم باشد، به شما کمک کردن میخواهیم. جنابان، همچون مهمان خوراکتان را خورید، لیکن برای این گونه کارها به خانه من نبایید. ما از هیچ چیز شکایت نداریم. یاری کسی به ما لازم نیست. دوستی خداوند برای من کافی است. نگرید آقای مسلم، ما برای
دانسته باشد که نه من و نه قبیله ام وطن فروش نیستند. سخن آخرین من همین است و شما راهی سرید. خودتان میدونید. مهمان ها را گسل کن. اکنون به من خوب گوش کنید. هر نفری که از این آدمان پول میگیرد به حرام دست زده خودش را فروخته حساب میشود، یعنی از دین میبراید. این را به همه گویید. سخنانی مرا به همین سرداران قبیله ها حتما رسانید. یعنی نمرده است؟ یگان کس از تو شبه نکرد؟ نه، شبه نکردم، لیکن نجات یافتن برفین مرا ناراحت کرد. اینجا جدی است؟ اینجا جدی است؟ با جدی در تماس بله، می‌شوم. جدی این من هستم. گپ زنید. خب، گلها شکفتند. بله. گلها را خوب پرورش کن. فهمم. برای کار. نقشه یکم رد شد. ملکه شدنی مرا من کردم. برفین برای یافتن سند به ما لازم می آید. او را نمی کشیم. از این پس هدف ما تنها یافتن سند است. یعنی سند را یافته در حال از اینجا می رویم؟ عجایب است. الکه از ما شبه کرده استودند. همشیره حامله‌داری ما رو پرسید. باید آشکار نشده زود کارمان را به آخر رسانیم. صد شکر. احوالش خوب است. خطر پسی سر شد. آقای طاهر، چی شد؟ چی شد؟ این چی احوال است؟ چی گپ شد؟ من خوبم. فؤاد را شکنجه میدهند. چی ها میگویی دخترم؟ چی شکنجه؟ او را منع نکن. دیشب فؤاد را بردند. صبح مرا هم دزدیدند. او را برای با سلاحداران همکاری کردند. گناهگار میکنند. فؤاد در کجاست؟ بیا رفتیم. مادر شما با برفین مانید. مایلش بسیار شما روید. دلا با خودمان یک دو نفر رو میگم. مالش آقای طاهر. آقای دکتر تسبیح خیلی بلند است. بیچاره در آتش سوخته ایستاده است. بیاید به درون داریم. زودتر. اما کی عارف؟ لبای دخترم. شنیدم که پسر شما رو به این منطقه فرستادن. راست است؟ ها بله دخترم. مرا به نزدش میبرید. برای چی دخترم؟ نامزدم فؤاد رو دستگیر کردن. او رو عذاب و شکنجه میدهند. جوهشان رو میدونم. التماس کمک کنه. خدا این چی خیلی بشد؟ رئیس در کجا بودن پسرتون رو میدونی؟ حتی میدونم دکتر. میدونم. آقای دکتر. جایش رو خوب میدونم. کودک میمیرد. بیایید رفتیم. زودتر باشد آقای دکتر. کودک میمیرد. پیشری آقا با تشکیلات چی علاقه داشتنی قبیله اتان را گپ زن. قبیله ما با تشکیلات هیچ علاقه ندارد. ما اینها را کی به نوار گرفته است؟ کی؟ پدر خماندان آمده است. او را دیدن میخواهد. حاضر. خماندان پدرتان آمدن. واخوردن میخواهد. مایلش درویا انتظار نشوند. مرحمت. بیا دخترم. مرحمت.
مادر جان خوش آمدید. خوش باشی پسرم. چه حال دارید؟ خوب هستید؟ خوبم. تو چه حال داری؟ صد شکر. کدام شما رو به اینجا رساند؟ این دختر همشیره دهه اوبی کلان است. خوش آمدید. با خیر است؟ به شما چی شد؟ سلامت باشید، مهم نیست. نامزدش رو بردند. با تشکیلات کار میکنی گفته بیچاره را عذاب میدهند. در کجا بودنشان رو میدونم. التماس کمک کنید، او را نجات دهید. دروغ است ها؟ مگر این نوارها دروغ است؟ من تنها برای تعزیه رفته بودم. دروغ نگوی ابله، دروغ نگو. سردارم برو باسم بسم سلاح را گیر. التماس زودتر رویم، فوت را میکشند. خواطر نشوید، او رو میابید. آروم شوید، ما رو تا اونجا برید کفایه. رفتیم. بچه گل قدم زن. بیهوده یک روی نکن. اعتراف میکنی؟ من دروغ نمیگویم. اگر بکشید هم نمیگویم. ایستو دخترم، آنجا خطرناک است. آخر انتظار شو. کسی خواندار مایلش میرویم بچه. شما رو انتظارم. شما دوام دهید تا اعتراف کردنش. آقای مسلم کمک دوستان خارجی امان را قبول نکرده است. چطور باز برای نفرانی که پولهای تقسیم کرده خارجی ها را میگیرند فتوای از دین برآمدن را داده است و دیگر دهه ها هم خبر فرستاده است. آقای مسلم در بالای مردم منطقه قوه بزرگ را صاحب است. او را باید از بین برداریم. هیچ مشکلی نیست. مسلم را خاموش کردن برای من آسان است. آقای مسلم را خاموش کردن بسنده نیست. باید قوم و قبیله او از این سرزمین نیست شود. همه اشان باید کوچ بندند. این تنها با یک راه می شود. قوم به سردار و به صاحب می ماند. فؤاد و مسلم از اینجا صحت نمی برند. فهمیدی؟ فهمیدم سردارم. خواطر نشوید. همه اش با خواست شما می شود. چی شد؟ متاسفانه اینجا را ترک کردند. اما در همین جا بودند. معلوم است که خبر یافتند. اما شما خواطر نشوید. گفتگو را دوام میدهیم. و بینیم بوی بدی آمده است. شما خواطر نشوید. اکنون به دیه برگردید. من به شما خبر میدهم. قربانت شوم. با او یاریدی. مایلش خواطر نشوید پدر. پدر از سلیمه خبری هست؟ متاسفانه نیست. یگان خبری نیست. این داروها را خور بهتر میشوی.
برای به من اهمیت دادنت باید بیمار شوم یلدوز؟ اگر بیمار یا زخمی نباشی کاری کردن نمیتوانم. چرا این طور میکنی؟ من به تو چی بدی کردم؟ بیمار دارم، دستم را سرده. میگذار همه بیمارانت میمیرند. چه گپ است در اینجا؟ در اینجا چه گپ است وطن کماندان؟ خیر، به نزد آقای زینال میرویم. باید با او مناسبتمان را خنک نکنیم. برای عملیات های شهری امان از آقای زینال آدم طلب میکنیم. وطن کماندان، این احوال تو چی میشده باشد؟ یلدوز تو را خوب زیری پا کرده است. دیگر در این مسئله گر نزن سینان، تو را میکشم. آقا، این جنابان شما را دیدن میخواند. شرف مدیا تقدیم میکند. با کانال شرف مدیا ابونه شوید و از نوارهای نو خبر شوید. مسلم ایدین، به من کار داشتید؟ از گروه ضد تروریستی چتین سالحملی باید با ما تا شعبه امان روید. محلش، لیکن من با ترور چه علاقه دارم؟ تنها در خصوص جیانتان از شما بیانات گرفتنیم. جیانم کجاست؟ آقای فؤاد مهمانی ماست. نجات یافتنی او از بیانات دادن شما وابسته است. محلش، این در باشه میرم. مرحمت. گذارید. می توانید کودک رو به خانه برید. تشکر آقای دکتر، خدا راضی باشد. تشکر. رفتم پسرم. اکا برفین دخترم. مادر جان، اکا من میمیرم. نمیمیری برفی، خاطر نشو. زهری در خونت بود را برآوردیم، چیزهای لازمی رو انجام دادیم، سوزنده رو هم گذرانیدیم. دیگر خاطر نشو. یلماز، برفین چی حال داری؟ صد شکر خوبم. با تو یکان واقعه نشود گفته سخت ترسیدم. اپام در کجاست آقای دکتر؟ در حقیقت دیلو در کجاست دایر؟ دیشب فؤاد رو دستگیر کردم. وقتی که صبح نامد، رئیس با امک وریف به نزد سربازان رفتم. فؤاد را برای چی دستگیر کردن؟ نمیدونم پسرم، در خصوص آقای زینال است گفتم. بیاناتش را میگرفتند اما حالا هم نامده است. و شما هم درد سر شدم اما که اوری. اینطور نگوی دخترم، اول نامزدت رو یابیم. انشالله. بخیر است محسن؟ دکتر دارو داده، سوزن دارو گذارانی صحت شد. من به دیه میروم. مایلش، من هم دیلا را به دیه مونده برمیگردم. شما برگردید اما که اوریف. من خودم میروم، به این هم کم. خدا تنها چطور میروی؟ هیچ گپ نیست، کمش مونده است. خودم میروم. خیر دخترم، خودت میدونی. خدا حافظ. برای همش تشکر. تشکر زیاد. خدا شفا دهد. دیلاها رو هم نامده است. چرا اینقدر دیر کردم؟ جای خواطر شدنش نیست پسرم. شاید فؤاد را یافتند. اکا من به خونه رفتن میخوام. دخترم تو چرا خیستی؟ اگر دارویت با آخر رسیده باشد میتوانی روی.
با دقت باشید. احتیاط کنید. پسرم تو برای دل و خواطری. خدا شفا دهد ینگر. آهسته. ینگر؟ برفین؟ خدا شفا دهد برفین. تشکر زیلم. من جای خوابت رو آماده کردم. شاید گرسنه شده ای برایت خوراک آماده کنم. لازم نیست، گرسنه نیستم، نمیخوام. این طور باشد من به چشم میروم. مایلش اسلام من میگشایم. بیا بیا بروید واقعا آکی میگویم واقعا بسیار جان نزن و مطلوبیه واقعا مهمان سرایمون پسندت نامد اما با جیانت معقول شده است. اینقدر سوز و گدازش بسنده است. برو هم بندید. چرا این کار کردید؟ سردید او را سردید. هرچی خواهید با من کنید. او بیمار است. البته اول با تو میکنیم او تماشا میکند. ارتشا میکنم او را سردید. بعدا با او میکنیم تو تماشا میکنی. نکنه قربانتون شدم بس کنه نکنه ندارد سردید من پولها رو من نگرفتم اعتراف کن ابله. علاقه قوم و قبیلت رو با تشکیلات اعتراف کن. قبیله ما با تشکیلات یگان علاقه داشته نمیتواند.
در اینجا امضا بذار که تو با تشکیلات همکاری میکنی و این عذاب با اوکی میرسد. امضا کن اومد. گوش کن، از دولت های بیگانه پول گرفتنت رو هم میدانم. آقا میدانیم زخمت حالا محکم نشده است، اما تشکیلات از تو یک خواهش دارد. چی بوده است؟ اگر از دستم آید میکنم. برای نمایش‌های دشر بوده به ما آدم لازم است. اگر از ده 20-25 نفر روند خیلی خوب می شود. شما شماران رو دهید بسنده است. من جوانها رو میفرستم، خواطر نشوید. با وجود اینقدر درد و علم سلامت باشی آقای زینال. پدر، حالی مادرم خوب نیست. حتما او را به دکتر نشان دادن لازم. مادرت رو به کجا میبری؟ من به نزد دکتر آبی کلا نمیروم، نمیخواهم. یک ثانیه آقای زینال، مگر دیگر دکتر نیست؟ در قرارگاه ما یک دکتر هست، او همسرت را معالجه میکنه. زود بیمار را آماده کنند با خودم. مایلش حنیفه، مادرت را آماده کن. ایتن تو هم کمک کن زودتر. آقای زینال دوست ماست. مگر من تو را با اون یک بد اف میدهم؟ اگر شعر لازم باشد شعر می نویسم. در بالای کوه پاسبون عاشق شدم به چوپون، همه صحرا پر از گل، او خواند مثل بلبل. با خدا خیلی خوب اومده است. الدا و نادانی و حیرانی و سرسانی جوانی. الدا چی گپ است قزبان؟ بخیر است؟ چیزی نیست. من برای تو شعر جد کردم، آوردم که بخونی. تو از من نرنجیده بودی؟ این باز چه خیل شعر؟ نه الدا نرنجیدم، همین خیل شد آخر. من با تو شوخی کردم. خفه نشو قزبان، لیکن من به این کارهای کودکانه وقت ندارم. لیکن اگر نجله نیست میخونی، مکتوبش را در کیسه میگردونی. البته میخونم. نجله شیرین زبان است، سخنهای خوب میگوید، مرا زیغ نمیکند. مثل تو نیست. الدا در جویت است. کمی سرش خم شود عقلش در جویش می آید. کنی بینم چی نوشته باشه. در بالای کوه پاسبان عاشق شدم به چوپان، همه صحرا پر از گل، او خواند مثل بلبل. هی به خدا خیلی خوب نوشته است، قربانت شوم. نمی شود، با او گپ زدن حیف است. من از این یک لحظه را الدای خواهی، همه من تو از یک خواه کرد، همه تو رو بد ببینم. بخیر است دکتر؟ با بالای فؤاد باز آقای مسلم را هم دستگیر کردند. ای خدا این چی بلایی است؟ این چی بلایی بود که به سر عائله آنها آمدن؟ چی بلایی بود؟ نمیدونم، اما معلوم است که در بین چیزی هست. باید زود به سربازان زنگ زنم. مرحمت زن. یکون خبر هست؟ نیست دکترتون زنگ میزند. فؤاد پسر جانم امک فکر کردید که با آسانی مرده از این کار میگریزید؟
تا اعتراف نمودنتان این عذاب ادامه می‌یابد. ما گناهی نداریم، چرا اعتراف کنیم؟ حاضر با تو کاری میکنم که یک عمر از آیله‌دار شدن شرم می‌داری. خودت مرا فهم کن. نکنه نه قماندان آنها را در کجا نگاه داشتنشان ممکن است؟ مایلش مرا از حجره رئیس یافته می توانید. تشکر، سلامت باشید. چی شد؟ چی گفتن؟ دیلو از آنجا بر آمد است مادر. آنها گفتگو را دوام داده ایستادند. در کجا باشد؟ اکنون آنها را چطور می‌یابند؟ نمیدانم. متاسفانه دیلو هم نامده است. با آقای عارف زنگ زدم. او را تا نزدیک دیها آورده مانده است. آن طرفش را خودم میروم گفته است. چیکار میکنیم پسرم؟ با گفتگو میبرم مادر. مادر، در کجا بودنی آقای حمید و الدو را میدونید؟ به خدا نمیدونم، شاید حمید در خانه‌اش باشد. الدو را کی میداند در کجا میگردد؟ بیا رفته کابیم پسرم. این چی حال است؟ آخر این چی روز است؟ تا کی ما آب میکشانده باشه؟ دیگر نمیتوانم چشم را بیند. چرا آب نمیآید؟ چرا هم چندین سال شده است، کهنه است. خدا مجبوریم که خیزبان به من گوش کن. و پدرت گوی آخی مسئله آب را بیند. ای خدا، از دست این رئیس یگان کار نمی آید. او تنها استراحت کردن را دوست می دارد. تو چی ها میگویی؟ چرا با پدرم کار دار بشه بی عقل؟ به فکرم خماری شلاقت آمده است. به ها نمیگوید؟ رفت جای تو دیوانه خونه است. تبابت کن. خزمان دیوانه، تو چی کار کردی؟ چی کار میکردم؟ برای شروع داخل با چی کار کنم؟ آفرین خزمان. اکنون با آمک از مشغول با اون نرسید. او پیر است. بله میآیم. چی شد؟ گناه را قبول کردند؟ یک روی میکنند اما تا آخر طاقت کردن نمیتوانند. اگر زودتر حل کنی خوب می شود. از پسی تو عملیات سر شده است. و فکرم آب را دکتر لای کرده است. دکتر را هم به اینجا بیاریم. عقلش را به کار می‌دارد. همه را در یک جا جمع کرده نمیتوانی. دکتر را در این منطقه همه دوست می‌دارند. اگر با او چیزی شود برای مردم قهرمان می‌شود. خیر چیکار میکنیم؟ فؤاد را زودتر بکش. دیگرش ماند. او را با زوری امضا کنم. به این هم پیر است. به این طاقت کرده نمیتواند. خوب شده است سرداران. اما ایستید اما ایستید.
گیرید او را میبرید. او را به کجا میبرید ها؟ به جای در کاری. او را به کجا میبرید؟ این کار را کجا میبرید؟ او را به کجا میبرید؟ گفتن نخواهید خواهش میکنم به من گوید کجا میبرید او را؟ خیلی زیبیده است پسرم. مادر پیام‌مز در خصوص دیلا چیزی نگوید. انشالله او را شرف مدیا تقدیم میکند. با دقت باشید. آماده اید الدا؟ بله آماده ایم آقای طاهر. خدا نگهبانتان پسرم. مادامی مرا میکشید از شما یک خواهش آخرین دارم. همکم رو نکشید. او رو عذاب ندهید. خواطر نشو. همکت را خوب نگاه و بین میکنید. وقتی که هوا تاریک شد او را برده به چاپر کنید. حاضر وقت را از دست ندهید. باید امکش امضایش را گذارد. طاقت کن التماس طاقت کن. باید التماس طاقت کن. دیلا تو آمدی. همینجوره فواد من در برم. برای من آمدی. فواد همش خوب میشود فواد. يا سادة بعد ما تخلص الانتخابات رح نعمل أزمة سياسية وبدنا نبلش حملتنا لحتى نرجع الأوضاع مثل ما كانت بالأول. لهيك ما في داعي للخوف. طالما ما رح نقدر نتحكم بمجرى الانتخابات رح نستنى لتخلص وقتها مننسف الحزب ومنقضي عليه، يعني منضربهم ضربة ما يقدروا يقوموا منا، ورح نستمر بسياستنا ونهاجم الناس الوطنيين بالبلد ونوقعهم ببعضهم، وهيك رح نتحكم بكل شيء. الحكومة رح يكون وضعها كتير صعب من وراء نشاط التنظيم، وإذا قدرنا نقنع الناس ونحرضهم ونخليهم يطلعوا مظاهرات ضد الحكومة رح تنتشر الفوضى بكل مكان، وهالشي رح يسهل مهمتنا كتير. سيدي الوضع محرج، وحتى الناس اللي وقفت معنا بلشت تحكي بخصوص الفضايح اللي صارت مؤخرا، وهالشي رح يأثر على مكانتنا، وخاصة في أدلة ووثائق بتبين التورط تبعنا بقصص كتيرة، وكل دليل جديد بيطلع بيفضح المؤامرات والخطط اللي عملناها ضد السلطة، وهالشي كتير خطير، وبيجوز يجي وقت وتنكشف فيه كل ورقنا، لهيك لازم ندير بالنا. سيدي أنا بأيده، ولازم تعرفوا إنه الناس والإعلام وجماعات المجتمع المدني وكل الوسائل التانية اللي استعملناها انكشفت، وصار كل شي عم نحكي فيه بالعلن وعلى المكشوف، لدرجة
إنه الشركات والمشاريع اللي دعمناها لحتى تنفذ مطالبنا ومخططاتنا صاروا بيعرفوا فيها، يعني باختصار انكشفت كل ورقنا. الأشرطة والوسائل اللي انكشفت مؤخرا ما لازم تخوفنا أبدا ولازم ننفيها، وبدنا نقول للناس إنه كلها مزورة. وبالنسبة لموضوع الناس اللي كانت واقفة معنا وبلشت تحكي عنا بيجوز يأثر عليكم شوي، لهيك لازم نفهمهم إنه من مصلحتهم ما يحكوا بهيك مواضيع. يا سادة، الخلاف اللي بيناتكم عم يأثر علينا كلنا، والدلائل اللي طلعت خلت كتير ناس من جماعتنا ينصدموا، والكل بلش يشك إنه نحن عم ندعم الإرهاب، والمظاهرات اللي عم تصير بالجامعات وبين الطلبة، وأعمال الشغب والعنف اللي عم تصير كل فترة والتانية. وإذا ضل الوضع هيك رح نلفت انتباه السلطة، وبهالحالة رح يجينا وجع راس كتير. هذا الحكي مزبوط، واللي أكتر من هيك إنه نحن عم نخسر ثقة الناس كلها فينا، من طلاب وعمال ونساء وفلاحين، وصار لازم نغير سياستنا ونعتمد سياسة جديدة لحتى نرجع ثقة الناس فينا من جديد. يعني هالمرة لازم نلعب على المكشوف وتكون خطواتنا مدروسة لحتى ما نوقع بالغلط مرة تانية. مزبوط، وصاروا بيعرفوا كمان انه نحن بندعم الارهاب ونشاطاته، واذا طلعنا بالدلائل اللي صارت تحت ايدهم حاليا رح نعرف انه فيها شيء كتير خطير، وصار كتير صعب انه نغطي على حالنا ونتبرى من هالقصة. لانه لما شفت الدلائل اللي معهم خفت كتير. هدول الناس معهم وثائق وادلة رح تخلينا نتبهدل عن جد، ونحن ما عم نعمل شيء غير الحكي. الدين بتركيا وسيلة كتير مهمة لجمع الطوائف والمذاهب والفئات الاجتماعية على اختلاف توجهاتها، ورابط اجتماعي مهم بالمجتمع وإله مكانة كبيرة. لهيك رح نستغل هالنقطة لصالحنا، ونحاول نكسب رجال الدين ونحرضهم ضد الناس الوطنيين واللي عم يعارضونا. هي أحسن طريقة نواجههم فيها، ونضعف قوتهم ونخلي الناس يشكوا فيهم. سيدي، الناس اللي عايشين بالأناضول جاهلين، بس الحملة الوطنية اللي عم بتصير من شان تعليمهم خلتهم يوثقوا بالوطنيين، وبعدين هدول الأولاد لما بيتعلموا بياخدوا فرص العمل وبيشتغلوا بمراكز مهمة وراقية، يعني عم ياخدوا الفرص من أولادنا. هالوطنيين عم يخربوا بنية المجتمع تبعنا. سيدي، البطالة منتشرة بكل مكان، والحملة اللي بلش فيها الرئيس هو وحكومته عطت فرصة لأهل الريف إنهم يحتلوا مراكز مهمة وحساسة كتير، ولازم نوقفهم عند حدهم. وفق الخطط والاستراتيجيات تبعنا المفروض انه اولادنا هن اللي يحتلوا هالمراكز، بس للأسف اولادنا عم يضيعوا وقتهم بالملاهي ولعب القمار والمخدرات بدل الدراسة. منيح انه في جامعات خاصة تابعة لنا وعم تعطيهم شهادات. هدول الناس الوطنيين نزعوا مخططاتنا وغيروا تركيبة المجتمع كله. تتذكروا قديش كانت الأوضاع مريحة قبل هلأ، وقتها كان الواحد ما يطلع درجة بدون موافقتنا. سيدي، نحن عم نمر بمرحلة كتير صعبة وحرجة، حاولنا نوقف هالناس كتير بس ما قدرنا. بالعكس، كل شي عم ينقلب ضدنا. نحن من قبل كانت خيوط السلطة كلها بإيدينا نحن، وكنا عم نكره الناس بهدول الوطنيين، بس هلأ انقلبت الآية علينا وبلشوا كل الناس يكرهونا ويشككوا فينا. أصلا كل شي عم نمرق فيه سبب السلطان أحمد، هالزلمة اللي أصوله كتير وضيعة وبسيطة، هو يلي عطى وش لهيك ناس. بس نحن لازم نستغل الفوضى الحالية بالبلد ونرجع السلطة اللي عم تروح من بين إيدينا، لأنه نحن الأقوى ولازم نضل على طول الأقوى. بابا، پدر چی شد از دختر؟ چی شد؟ چی میشین دیوونه ها فریاد بزنی؟ همشیره دیلا گم شده است پدر. محافظان با جستجویش رفتند. چی؟ به خدا من هم حاضر فهمیدم یلماس هم قیب زدن دیلا رو نمیدونسته است. بیچاره، رحمم میاد، رفت خبر میدم. اینجا بیا با تو گفتم، اینجا بیا. خبر دادنی یلماس با تو مونده است. با تو چی؟ با تو خواستگار برآمد، حاضر می آیند. شما چه میگوید پدر؟ من به هیچ کس با شوهر نمیبرویم، هیچ کس نباید. استو، های دختر، اینجا بیا کسبان، با تو میگویم، اینجا بیا. مادر جان، اینجا چیکار میکنید؟ هیچ، همین خیلی یک در اومدم. شما چرا اومدید؟ چرا خیستی بیسرم؟ در خانه دلم تنگ شد.
دیلادر کجاست؟ خاله یلماز هم در همین جاست. وای غیب زدن دیلا رو فهمیدید؟ چه؟ دیلا غیب زده است؟ یلماز نه چه غیب زده است؟ خواطر نشو. چطور شده است؟ یلماز چرا ما خبر نداریم؟ طاهر زیق شدنی تو رو نمیخواست و هم با این حال چیکار کرده میتوانی؟ آخر چرا با من نگفتید مادر؟ چطور من آرام شم؟ یلماز آرام شو. چی اینجا؟ خودت رو عذاب نده. انشالله هیچ چیز نمیشود. آه قسمان آه خوراک پختنم در کار. من خدا فراموش کردم. خدا جان خودت به اپم یارده. او را در پناهت نگه دار. یلماز کنی خیز بخو نمیرویم. خیز همین قدر بس. اکم او رو یافته میویند انشالله. روید دخترم. چی یعنی؟ در همینجا پنهان کرده است؟ زیلان خانه رو بچین کردم. این رو در همینجا پرتافته ای؟ من به تو باور میکردم. مرا ببخش. فرصت نشد. بعد پنهان میکنم. چی شد؟ خیلی تابت خیره می نماید. دیلا غیب زده زیلان. طاهر به جستجویش رفته است. طاقت کن فؤاد. چیزی نشود. طاقت کن. این رو همین طرف زیر کن. انا همین طرف مایش. طاقت کن فؤاد. میروم. زود رفته اما قد رو میارم مایلش. زود بر میگردم. خودت انتخاب کن. با تشکیلات همکاریت را قبول کنی، هم تو و هم ما خلاص میشویم. ثبت را قطع کن. میبینم که گپ نمیزنی ها؟ این را هم با همان چاپ پس دهید. بله درست. خیز از جویت.
با تو یک امکانیتی دیگر میدیم. یا گپ میزنی یا در درون این کسوتا نیست میشوی. کنی گپ زن. 1000 تا مسلم باشد، اگر همش رو به این چاپرتایی یگان تاش گپ نمیزند. این را دانسته باش. پرتوی رهایم کنید. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد روید او رو هم آورده پرتوید. فؤاد زود از اینجا میرویم. رفتیم. چی شد دیلا؟ بخیز فؤاد وقت نداریم. زود باید از اینجا رویم. بگم نمیفهمند. رفتیم فؤاد. زود میرویم. رفتیم فؤاد. رفتیم. زود دقت کن فؤاد. او در کجاست ها؟ گریخته است. دقت کن فؤاد. دقت کن فؤاد. رفتیم. من یوریت میدیم. گریخته است. این چطور شد؟ او با پا راست نمیستاد. دور رفتن نمیتواند. شاید کسی یاری داده است. گپ را باز کن. زود باشید. میرویم. از تو یک چیز را پرسیدنی هم دیلا. خودت رو عذاب مده. بعد میپرسی فؤاد. اول سیحت را دقت کن. دیلا تو رو اولین بار در مکتب دیده بودم. در برد یک پیشدامن کهنه‌ای دریده و کوکلونی زیبایی بافته داشتی. بیا فؤاد. راه گرد. باره برایت نمیگستم. پس وقتی کلان داشتم بعد شناختمت. گفتم اکنون همش فؤاد گذشت. گپ نزن. قوتت میرود. چیزی نگذشته است. همیشه در یادم موندی. یک به مشت او رفتی اما من دردم را با کسی نگفتم. برای همین محبتی تو را خیلی بد فهمیدم. من به تو از نام عاشق شدم دیلا. فؤاد میرویم. برخیز خودت رو نپرد. کم موند. کمکه که دیگر دقت کن. کنی خیز. خیالی من با تو خونه داشتم دیلا. خیز میگویم. اما نشد. نصیب نبوده است. نمرده یک چیز رو فهمیدن میخواد. تو هم منو دوست میداشتی دیلا. همراهش نامزدش. زود هر دویش رو گیرید. فؤاد این طرف نگوی. برخیز. تو حالا نمیمیری.
دانستن میخواهی؟ اگر تو رو دوست نمیداشتم به خانه دار شدنم رو زنده میشدم. برخیز، التجا میکنم. میرویم فقط، میرویم. آقای طاهر. دلا شکر خدا آمدن. کمی تو خواهم. آقای طاهر یاری میدهد. آقای طاهر. فواد. آقای طاهر یاری دهد. فواد کی این کارو کرد؟ بیایید میرویم. چیتین فواد فواد آقای مسلم را بچه های کسلت دور پرداختن. من از گروه ضد ترور چتیل صالحم. آیسته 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 احتیاط کنید. ای خدا دلا چیزهای لازم را برای عملیات تیار چیکار کردم؟ طاهر پسرم التماس او را نجات دهید آقای طاهر. دلا به خود بیا دلا چیکار کردم؟ طاهر پسرم کی با او این کار را کرد؟ چتین مرافقت داده سمک یابید. آنها آدمانی دولت نیستند. در زیر نخابی آدمان دولتی با نقشه تشکیلات عمل میکنند. با نقطه تیبی رفته او را صحت نشده میکشی. وقتی زیاد نداری. فواد به گپ ندار اومده باید بمیرد. فهمیدی؟ فهمیدم سردار. خب بیرا. گپ نمیزنی فواد. با کسی نمیگویی. آقای طاهر نفس نمیگیرد. کنی فواد نفس گیر. نفس گیر با خود بیا. فواد نفس گیر. فواد فواد نفس گیر. نفس گیر. فواد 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 نفس گیر. نفس گیر. فواد آقای طاهر. التماس التماس فواد. خالای زلال خالای زلال خالای زلال خالای زلال چی شد؟ چی واقعی است؟ قیزبان بخیر است؟ بخیر است خاله. دیلا رو یافتند. چی؟ حاضر در کجایم؟ فواد زخم دار بوده است. یا رو معاینه میکنند. بیا سود رویم قیزبان. تو را اولی بخواهم را برم. تو نرو پسرم. نه آخر مادر. مرا گوش کن. ما به تو خبر میدهیم. خدا نکرده جراحت هایت کشاده می شود. صبر کن مادر لیکن هیچ گپ نیولماز. تو در ایسی راحت کن. لیکن حتما به من خبر دهید. یلماز من هم یک دیده می اویم. خوب شاید حاضر وقتش نباشه لیکن مجبورم تو رو پرتفته روم. کاش به تو چیزی نشود. من خیلی می ترسم. خوب مایلش برا من همینجا می ایستم. به من خبر دهید. خوب خوب فواد با خود بیا. نفس گیر. آقای طاهر شد. نفس میکشد.
شکر خدا. عملیات رو سر میکنیم. زود باش دیلا، شروع میکنیم. انا در کجا بوده است؟ تیرو میبرانم. دیلو پخته. آقای طاهر جراحتش وزنیم، خونی زیاده رفته است. صحت شبیهش طول میکشه دیلا. صحت شود از خدا، دیگر چیزی نمیخواهم. انشالله دیلا، انشالله. التجا میکنم نمور فؤاد، صحت شد. فؤاد چی حال دارد پسرم؟ صحت می شود اکا؟ خواطر نشود، با خواست خدا صحت می شود. انشاءالله. انشاءالله. خدا شفا دیه دیلا. تشکر برفین. اما که حمید به من گفتند خدا شما رو نگاه داشت. بله خدا نگاه داشت. یک لحظه فکر کردم که شما رو دیگر نمیبینم. دخترم با خدا هیچ نمیفهمم این آدمون کیستند، از کجا پیدا شده به مردم ظلم و شکنجه میدهند؟ این چگونه کار است؟ خدا از آنها نگاه دارد دخترم. خدا آنها را به راه درست هدایت کند. به احوال فؤاد نگر. فؤاد با آنها چی بدی کرده است که او را به این حال آوردند؟ همه امان میدونیم که فؤاد بجز خوبی دیگر کاری نکرده است. میگویند که خوبی و عدالت پرستی آقای مسلم با آن خائنها پسند نآمده است. طاهر پسرم چیکار بکنیم؟ همین خیلی نگاه کرده میشینه. پیش راه این ظالمان را گرفتن لازم. آقای زینال را گرفتن از دیوز کماندون میبریم. آقای زینال از همش خبردار است. آنها همه چیز را از کشه فهمیده گرفته آرام نمیگیرند. آقای زینال را در این حال مجبور کردن خیلی دشوار است. دشوار هم باشه چاره دیگری نداریم. با خود آمدنی فؤاد را انتظار نمیشویم. دیلا تو هم آماده شو. در بازگشت تو را هم میگیریم. یک جای میرویم. چیزهای لازمی را هم گیر. خوب فهمیدم آقای طاهر. کدام رنگی که نباشد به این چوپان ما می شود. حالا ایست
اون نیستلر قیزبون نیست وای جانکت را از بینیت میبرارد مرا پرتافته رفتی مگر این گناه نیست؟ حالا ایست قیزبون یک تا در تمامی مملکت یک تا قیزبون به قدرش نرسید. قیزبون پدر؟ قیزبون چیگه پدر؟ های دختر این را برای کی میبافی ها؟ خس گروزه ماندم حاضر از گروزگی میمیرم را به من خوراک تیار کن. خوب پدر حاضر برایتون خوراک میپزم. خس جون را شد قبضان رئیس دکتر با آقای زینال برای مسیحت رفت برای شاهدی دادن او را راضی میکند و سربازان شکایت کردنی اند. فهم رئیس یگان سپوری شود خبر میدهم. مرا گوش کوچیتین زود رفته این کار را حل کن. حالا بوی کارت نبرآمده سر شد. دکتر با آقای زینال همراه به راه برآمدند. این خیلی خطرناک است. اگر ما فوش شویم این برای همه‌مان خیلی بد می شود. چی میفرماید جنابم؟ زینال را با طاهر بر مقابل هم مانده به یکدیگر دشمنی جانی میکنیم. همینطور یک نقشه داریم. آقا دکتر نیست؟ من برای گذراندن سوزاندار آمدم. خوب این طور باشد. همشیره در همین جاست. مرحمت به کی می‌نگری؟ تو یکی از اونهایی؟ فؤاد خوب هستی؟ من خوبم. تو مرا نجات دادی. خدا رو شکر. طاهر در کجاست؟ مرحمت گیرید. خدا از راضی باشد. خدا آقای زینال را باز هم دارد. سلامت باشید. فراموش نکنید آقای زینال گفتم که هر وقت که مشکلی پیش آمدن گیرید. فهمیدید؟ بله برادر. تشکر. نصیب کند روید. سلامت باشید. السلام علیکم. و علیکم بر سلام. مرحمت جناب. آقای زینال را میشویم. متاسفانه در خانه نیستند. در کجا؟ همسرشون بیمار است. به نزد دکتر بردن. نزد من نآمدن. داروهای دادم را استعمال کنید. فشارتان هم بد نه. یک دو روز پس باز بیایید. تشکر دخترم. تشکر خواهری عزیز. قربانت شوم دخترم. وقتی نماز شد همینجا خانه می شود. میلش خاله جان، همینجا خانه. تشکر دخترم. خدا از تو راضی باشد. گذر گوش کن باتن. چی شد سینان؟
ما را قماندان انتظار است. همسر آقای زینال حالا در دستمان است. همین طور قماندان. از پیشوا امر آمد چنان باز یک عملیاتی دیگر می‌گذارم. فرمان برداریم. دکتر با آقای زینال را به هم دشمنی جانی میکنید. این را چطور میکنیم؟ زن آقای زینال را کشته گناه را به سر دکتر می‌مردید. این کار را در پیش چشم زینال میکنید. خسته نباشید. تشکر. بیچاره دایر یک آدم برای کشتن فوت آمده است. دیلو بزرگ او را نجات داد. این چی طور شد؟ اون آدم کجاست؟ دستگیر کردن؟ خواطر نشو او را دستگیر کردند. یعنی اینجا هم آمده توانستند این کارو ناتمام ماندن نخواستند. کی باشد؟ رئیسی ده یابی کلان. آها فهمیدم. حاضر به نقطه تیبی می روی و گفته های ما رو این هم به دکتر می رسانی. فهمیدم. یعنی بیمار است ها؟ باز یگان خطابین نکنی رئیس. کارو حال شد بوتن؟ رئیس با او درش گرفت. بله سینا. وقتی رفتیم آقای زینال نبودن، زوجه اشون بیمار شده است. او را به قرارگاه به نزد دکتری تشکیلات بردن. حیرانم پسرم. آقای زینال چطور به این راه رفته؟ خیر اکنون چیکار میکنی؟ چطور به نزد سربازان میروی؟ با شخصی دستگیر شده صحبت میکنیم. از روی نقل او چیکار کردن ما رو فکر بکن. سینا با پنتای شما رو انتظار دارید. خدا از راضی باشد. خدا شفا باشد. آنها چطور مال دولت را از نام دیگران تقسیم میکنند؟ آنها چه مقصد دارند؟ چرا این طور میکنند؟ من نمیدونم. هر کس حساب کارش خودش میدوند. زفت چرا این طور میگوید شما؟ آنها برای از این کارشان چرا انتظارند؟ شما درست گفتید. هر کس حساب کارش را خودش میدهد. با آنها نگرید. آنها خودشان را میفروشند. ای خدا. گوش کن جانم. مادامی که خودشون را با آنها میفروشند این دعوای خوبی است. اینها هم مثل پسرمان با آنها زود باور کرده جنایت صادر میکنند. اگر اقوام خطایی کنند آن وقت جوابشون را خودشان میگیرند. آی سگهای گرسنه یک طرف ایسته. آقای زینال راه ده پراکنده شوید. فریاد نزنید. از پس کار رفشم حیوان. آقای زینال شما را ساق سلامت با دهتان برده میمانیم. زحمت نکشید. ما خودمان میرویم. اینطور نمیشود آقای زینال نمیشود. شما با ما امانت هستید. همینطور نه؟ تا شما را به خانه‌تان نرسانه ما راحت نمیشویم. تشکر. کنی میرویم. مرحمت آقای زینال. شما با پیش گذارید. مرحمت. یک دیگرتان را نخورید. مرحمت آقای زینال. شما گذارید. مرحمت. تو کیستی؟ چرا فؤاد رو کشتن خواستی؟ گپ زن حیوان. گپ زن. چرا خاموشی؟ چی میخواستید؟ از این آدمان بیگناه چی میخواستید؟ گپ زن. آقای حامد آرام شوید. آرام شوید. دکتر گپ زن. با تو میگویم گپ زن.
حاضر با من زنگ زدن بیماری وزنی نبوده است. در کجا؟ در دهه بالا آب یک زن در دم مرگ بوده است. از پس سلاحداران زنی بیچاره را آورده نمیتوانستند. یک رفته خبر میگرفتی دکتر؟ فهمو حاضر میروم. کجا میروی پسرم؟ رئیس میگوید در راه سلاحداران هستند. خواطر نشید مادر، تنها نمیروم. بله، تو را تنها نمیمونیم. طاهر کنی آماده باشد. آقای حامد شما آماده شوید، من جزدانم رو گرفته میآیم. خوب، تو خواطر نشو. گذر تو به این طرف. زودتر گذر. سینا راهی دکتر از تو هم در همونجا. در همینجا کمی میگیریم. زود باشه. در همین جایی حاطه میکنیم. کنی زود باشه. چرا فکر میکنه؟ گذر. چرا اینجا ایستادید سینا؟ دکتر با محافظان در همین جای هاست. با تماس میگوید آقای زینال برای شما را محافظت کردن کمی بیستید. دکتر در اینجا چیکار میکند؟ شما اکنون از موعد آقای زینال، دشمنان شما با ما دشمنند، دشمنان شما دشمنان ما میشوند. همینطور نه آقای زینال؟ بیا باتن. سلام. اینجا بیا. این راه رو از بالا محکم اینجا بیا. آنها رو پیچانیدم. گوش کنید، این آدمان کاری درست نمیکنند. شما هم شنیدید از آدمانی که مالهای دیگران را دزدیده صاحب میشوند یگان خیری نمیرسد. همینطور نه؟ رایت آنها رو نگاه دارید. از نزد این آدمای جاهل کوچیده میروید. میلش گوش کن جانم، حالا این گپ ها را نگو. آنها با ما ضرر نمیرسند. گوش کن، آنها میترسند که به دکتر و آدمانش یگان ضرر نرسانند. اما باید خط باشه. خدا با آنها انصاف دهد. چی گویم؟ تو آماده ای؟ آماده هم سینا قماندان. محافظان که آمدن با آنها همراه شده جایت را میگیری. آنها هیچ چیز را نفهمیده زود زنی زینال را میپرانی. انا بعد از آنجا زود نیست میشوی. فهمیدی؟ فهمیدم سینا قماندان، خواطر نشوید. خوب، خیلی خوب. نقشه خوب کشیدیم، همه آماده است. اکنون بینیم که دکتر میآید یا نه. باتن کماندان، اگر به دکتر گویی که در جهنم بیماری بوده است او حتما رسیده می آید. کنی رفتیم، او رو انتظار می شویم. رفتیم. صبروا على نجينا تدو حالي برچالم چارنای جدسته با دقت باشه، این حاضره زود کمی گیره.
آنها ما را انتظار بودند. با فکرم آنها را کسی خبر کرده است. همه پریشان شدند و خشم رسید سینان. هرگز رو زود زن را گرفته به اینجا برا. همه سینان اینجا خطرناک است آقای زینب. شما را با درونی بیهه میبرم. کمی بیایید. شما با من بیایید. دارم در این حال چون بیایید. نترسید بیایید بیایید بیایید. آقای زینال رو پراندم. این نوح خود خواهیم رفتیم. حالا او فکر میکنه که این دو رو مار کرده. آقای ما را پراندم. رفتیم. مادام افتاده با تو چکار کنیم. بیا رفتیم. باید با سرمان بلا نیاریم. برادرم نرویم بچه ها. برمیگردیم. برادر رو باز کنید. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. چیکار کردید؟ چطور رو پراندید؟ دستتا خوش شد ظالم ها. همدردی مرا قبول کنید آقای زینال. با شما همدردیم. خودتان را به دست گیرید آقای زینال. ظالمند آنها. تو را زنده نمیمانند دختر.
آماده گرفتنم لازم. پسرم به خوراک آوردم. زحمت کشیدی خالزو. چی زحمت پسرم؟ بخور. تشکر. خالزیلو مهاجران برمیگردن. در کجایم قزبان؟ در درآمدگاه دیهن رفتی برگشتم. خیریت آمدند. پسرم باد کم میزنی مادر. چی شد پسرم؟ یکم واقعه روی داد؟ بله مادر. ای خدا، بزنی آقای زینل تیر رسید مادر. چی؟ تو چه میگویی تویی؟ این چه خیل شد؟ بزنی آقای زینل چی کار داشته؟ خواهرم جلال، ما با دام فریبسی نان افتادیم. حالا یک تیر نپرانده او زن را با آقای زینل به جای خوفناک برآورد. ناگاه تیر به زن آقای زینل رسید. رئیس! اینجا بیا رئیس! دکتر! اینجا بیا گفتم! رئیس! تو چی کار میکنی؟ رئیس! اصلا تو چی کار میکنی؟ دکتر! ما را به جای گفته سلاحداران فرستادی. ما را به دام رفتم. کمی گبزن شنوم. گبزن؟ تو چی به سلاحداران کمک میکنی؟ تو چی ها میگویی دکتر؟ خاموش! این تو ما را به دام سلاحداران فرستادی. دمت را گیر، به من گوش کن. تو دیده و دانسته ما را به دام سلاحداران فرستادی. دمت را گیر، صدایت را نبرو. نیستید گبزن هم آقا. خاموش! یک آدم به من تلفن کرد که آنجا بیماری وزیری هست. کی؟ من ندانم. گفتم که آنجا بیماری وزیری هست. من هم صاحب است گفتم شما را فرستادم. من به تشکیل وسیله دارم. چی کار دارم؟ خدا حیف کرده است. تنها نگذاشته است. شکر که همه تا زنده و سلامت برگشته. یک آدم نبرده. تو چه میگویی رئیس؟ در تیر پرانی زنی آقای زینل کشته شده است. اینش چی میگویی؟ همه اش رو فهمید رئیس. زنی آقای زینل کشته شد. برای این خصوص فیلم بشود آقای زینل برای این کار را از ما میدارد. فهمیدی؟ بعد از آقای زینل رفته همه شو این کار رو نکن طاهر. پسرم غضب آقای زینل پس نشده است. به خدا تو را میکشم. ینگا؟ با ینگام چی شد؟ بیبی جان بیبی جان باشو شد بیبی جان باشو تو را نیست میکنم دکتر. نشاط را میکنم. و همه سلاح داده آماده کنید. این خون در زمین نمیماند. برای این کارشان جواب میدهند آقای زینل. جواب میدهند. راست اول آن آدم را به نزد قماندان میفرستیم. همه کار را مصلحت کردن لازم. همین طور به بازی کلانی همراه شدن آقای زینل را قماندان مساعد با آن آدم باید صحبت کنیم. خوب شده است. احمد چی شد؟ خوب هستی؟ چی شده باشه؟ آن آدم گریخته است. خدایا خداوندا. احمد با او چی شده است؟ هیچ چیز نشده است، فقط بیهوش شده است. الدا او احتمال در نقطه تیری باشد. آنجا را خبر گیرید.
آیستا ای خدا خوب نشد که اون آدم گریخت. کی بودنی اونها رو فهمیدم میگریختیم؟ بلا بود که به سرمون اومد. نتوانستم. آنها مرا دستگیر کردند. با عذاب ازدیها گریختند. بسیار خوب. این خیلی کار هم میشه. بیا از این کنید دیگه. این رو هم بچه پس دوید. فهمیدم سردار. اگر فؤاد گپ زند همه این نقشه هایمون برباد می رود. از امکم خبر هست توهیر؟ نه افسوس. دیلا لبای آقای توهیر. ازم بر دارو بیار. خوب شده است آقای توهیر. خیلی شکنجه دادم. میدونم فؤاد، اما گوش کن همش گذشت. تو اینجایی. اینجایم اما من دیگر مرد نیستم. فؤاد چی گفتم میخوایی؟ نکنه نه من اکنون با دل آیله دار نمیشم. هیچگاه آیله دار نمیشم. پسرم چوپان ها خبر آوردند آقای زینال مسلح شده به این طرف می اومده است. برای دفاع کردن آماده میشویم. آقای حامد فقط برای محافظت تیرپرانی نمیکنیم. تو در اینجا چیکار میکنی؟ ما در ده خطر تهدید دارند. در ده محافظون هستند. تو زود به بسترت برگرد. اما مادر آنها هم در خطر هستند. هیچگاه طاهر را تنها نمیگذارم. من هم گفتم اما مرا گوش نکرده خیست. به این نگره. تو چرا سلاح گرفتی؟ اکم در اینجاین مادر جون. پسرم در هدف آنها میباشد. دخترم را به آنجا نمیمونند. ایسته در جایت ایسته. خب مالش
انا ببین میآیم. گریزید رئیس زودتر. گریزید پنهان شوید رئیس. برادران ما رو گوش کنید، تیرپرانی نمیکنید. فهمیدید؟ تا مجبور نکنن تیر نمیپرانیم. با دقت باشید. آقای زیدان در خرش من تو خطا میکنم. ما از اونا خیلی پرقوت‌تریم. اگر تیرپرانی کنیم همه‌شون میمیرن. چرا اگر با تیرپرانی اجازه نمیدید؟ بساس گپ زدنی باشی از همینجا گپ زن. بعد از آنها نبرا. آقای حامد آخر من گناهکار نیستم که پنهان شدم. راست میگی. آقای زینب، ما دوستی شما، دشمنتان نیستیم. آقای زینب، دهه آبی کلام با شما تیر نمیکشاید. آقای زینب مرا گوش کنید. برای زنتان خیلی غمگینم، اما گناهی ما نیست. تشکیلات ما را به دام افکند آقای زینب. در آنجا بودن شما را ما تماما نمیدانستیم. آقای زینب، باور کنید همسر شما را ما نپراندیم. تیرکی زنی مرا کشت. از شما محافظان بود. از این پس در بینمان دعوای خونین از دکتر. غضب چشم عقل این آدم را کور کرده است. دانسته باش که خونی زنم در زمین نمیماند.